از عراق چی میدونیم؟ این کشور مهم بزرگ شبیهی که کنار ماست اصلا از کی کشوره؟ چجوریه که میگیم محل تولد تمدن بشریه، بعد کشور هنوز یه قرن هم نیست که یک کشوری شده؟ جایگاهش بین عرب ها چیه؟ داستان شیعه و سنی و کردش چیه؟ نفتش چیه؟ چیش مثل ایرانه؟ چیش مثل عربستان توی این منطقه؟ چیش مثل سوریه است؟ صدام چی بود این مثلا دیکتاتور کم ندیدیم در این منطقه، ولی صدام یه جنس دیگری بود. ما کلا دوست داریم در بی پلاس که کشورهای اطراف ایران رو بهتر بشناسیم، کشور به کشور و قدم به قدم، و همین کار رو داریم میکنیم. دیدید ترکیه، پاکستان، هند، اینا رو درست کردیم، عربستان هم درست کردیم. این بار میریم عراق. عراق کشوری هم هست که ما به دلایل مختلف ربط زیادی بهش داریم. اسمش برامون آشناست. حالا عراق تاریخی و دوران باستان و انقدرش توی ایران بود و اونقدرش بیرون بود و پایتخت شاهنشاهی ایرانی در عراق بود و اینا رو بذاریم کنار. توی همین دوران معاصرم از اختلافات مرزی تا توافقهای متعدد مهم، تهدیدهای چند ساله، جنگ 8 ساله، تا بعدش سالهای تنش‌زدایی و بعد اصلا اتحاد و بعد اختلاف و خیلی بالا پایین داشته و داره رابطه حکومت‌های ایران و عراق. این مهمترش هم میکنه، مثلا انقدر بالا پایین ایران با پاکستان نداشته، با عراق ولی داشته. و از اون طرف ایران جمعیت شیعه خیلی بزرگی داره. یک چند تا از شهرهای عراق برای شیعیان خیلی مهم هستن. تو نگاه تاریخی هم حالا بری عقب میبینیم کوفه و هیره و اینا همیشه برای ایرانیان مهم بودن، اصلا داستان از قبل از شیعه و اسلام و اینهاست. توی این ویدیو هم دیدیم داستانش خود تعریف کردیم که به صورت تاریخی رابطه کیا با کیا خیلی برقرار بود و خوب بود و دیگه رو تکرارش نمی‌کنیم. کنجکاوی ما درباره این داستان خلاصه خیلی زیاده. و اطلاعاتمون هم خیلی کم. برای همین یه جای مناسبیه. کنجکاوی زیاد، اطلاعات کم. ما هم با نگاه کنجکاو رفتیم یه چیزایی مثل همیشه خوندیم، پیدا کردیم، اینا داریم برای شما تعریف می‌کنیم. استاد و معلم و دکتر این کارم نیستیم. شما اگه دکترید به ما بگید که مثلا اینجاش اشتباهه و ما هم یاد میگیریم. خیلی تشکر میکنم. حالا ولی میخوایم بریم درباره عراق صحبت کنیم. عراق مدرن، عراقی که بعد از 1932 تازه کشور شد، به عنوان یک کشور تازه معرفی شد. اینجا با یه همچین مرزهایی، یعنی امروز نقشه‌اش رو نگاه کنیم، همسایه‌های عراق اینطوری از بالا ترکیه و ایران و اینور کویت و عربستان و از اونورم اردن و سوریه. یعنی هم با کشورهای نفتی همسایه است، هم با کشورهای غیر نفتی، هم با کشورهای پولدار قدرتمند، هم کشورهای ضعیفتر و آسیب پذیرتر در منطقه‌ای پرتنش و بلاخیز بین مدیترانه و فلات ایران و خلیج فارس. این نقشه جغرافیایی سیاسیشه. نقشه طبیعیش هم بریم ببینیم، به خاطر اینکه ما یاد داریم میگیریم دیگه که چطوری وقتی نقشه طبیعی، توپوگرافی مثلا میبینیم از یه منطقه، میتونیم یه چیزایی درباره حتی تاریخش هم حدس بزنیم. حدس فقط میتونیم بزنیم، چون میتونیم هم فرصت‌ها رو ببینیم براش، هم تهدیدها رو. این نقشه عراق هم نگاه می‌کنی، یه چیزی که مشخصه اینه که خب دسترسیش به دریا مسئله است. معلومه که یه گرفتاری عراق دسترسی به دریا خواهد بود با این خط ساحلی کوچیکی که داره 60 کیلومتر هم نیست با خلیج فارس. توی کشورهای خاورمیانه این از کمترین دسترسی‌ها به دریاست و کم مشکلی نیست برای کشوری که حمل و نقل زمینی که در این منطقه خیلی پر ریسک و تقریبا ناممکنه یه جاهایی، و این کشور کلی هم چیز داره که صادر کنه، وارد کنه اینا. پس این مسئله دسترسی کم به دریا برای عراق مسئله است. مسئله بوده، مسئله هست، مسئله خواهد بود. دیگه رو نقشه جغرافیایی طبیعیش چی می‌بینیم؟ شاید مهمترین چیز عراق این دوتا رودخونه است دیگه. از مهمترین رودخونه‌های تاریخ انسان روی کره زمین، دجله و فرات. بین اینها میان رودان، بین النهرین، زادگاه تمدن بشری، یکی از زادگاه‌های خیلی خیلی مهم تمدن بشری.
و بجز این یا در واقع همونطور که اون موقع مهمش کرده بود، عراق امروز هم به خاطر این رودها و این زمین‌های آبروفتی حاصلخیزی که خلاصه اونجا بوده و اینا، اونجا جای خوبی بوده، اونجا جایی بودی که آدمیزاد میتونسته بیاد بشینه زندگی کنه. از موقعی که تازه آدمیزاد شروع کرده یه جایی بشینیم زندگی کنیم، خب اینجا جای خیلی مهمی بوده اون موقع. از اون طرف عراق امروز خب کلی بیابون و زمین‌های لم یزرع و اینها هم داره. باز دوباره این ور بالاش این کوه‌ها رو هم داره که یه مناطقی رو جدا میکنن. کوه هم میشه مرزهای صعب العبور طبیعی و همیشه میتونه به اون یه چیزای مهمی درباره تاریخ یک کشوری بگه. یعنی شما نقشه عراق رو نگاه کنی، کوه‌هاش اونجا ببینی، هیچی هم ندونی از تاریخش، یه چیزایی رو باید بتونی حدس بزنی. مثلا چی؟ مثلا این کوه‌هایی که در شمال ایران و عراق دادن از هم دیگه جدا میکنن، اینا مرز طبیعی بودن. عبور از این مرز ممکن هست ولی سخت بوده. پایینتر ولی یه سری گذرگاه‌هایی بوده، کرمانشاه و ایلام و اینا، که از زمان باستان تا امروز ازش رد می‌شدن برای تجارت یا برای مهاجرت یا برای لشکرکشی. از زمان باستان، یعنی از چند هزار سال پیش داریم صحبت میکنیم. یا میبینیم اونجایی که دجله و فرات به هم نزدیک میشن، اونجا شهرهای تاریخی مهمی درست شده. شهرهای مهم عراق هم اونایی که به گوشمون شاید آشناتره، موصل، بغداد و حالا پایینم بصره، میتونیم ببینیم. ربط اینا رو به رودخونه‌ها میتونیم ببینیم، داستانش رو بدونیم. اونجایی که از هم دور شدن رودخونه‌ها، اونجایی که میره به سمت عراق بیابانی تر و دیگه قلمرو عشایر بوده و کوچنشین بودن و کم جمعیت تر بوده و غیر شهری تر بوده. این هم همین نقشه رودخونه هاش به ما میگه. یا جنوب عراق که به خلیج فارس نزدیک میشه، منطقه پر از تالاب و باطلاق و اینا که اینا هم باز از زمان قدیم هم جایی بودی که مردم میرفتن، پناهگاه بودن، برای زندگی میرفتن، و هم خودش یک مانع طبیعی درست میکرده. در تاریخ دور اینو میبینیم، در تاریخ نزدیک هم میبینیم، درباره‌اش صحبت میکنیم. یعنی من این نقشه جغرافیایی رو دارم نگاه میکنم، جغرافیای طبیعی رو نگاه میکنم، ولی میفهمم دسترسی به دریا یعنی دغدغه تجاری، زمین حاصلخیز بین دو تا رود یعنی منطقه تمدن خیز، کوه یعنی مانع طبیعی برای تهاجم و مهاجرت و اینا و از این داستانا. حالا ولی داستان جغرافیا و قدیم و اینا به کنار، ما واحد سیاسی عراق رو میدونیم که این کشور تازه قرن 20 درست شده، بعد از جنگ جهانی اول، بعد از اینکه امپراتوری بزرگ عثمانی فرو پاشید، اینجا شده عراق. مرز بین ایران و عراق ولی عمرش از عمر کشور عراق بیشتره. مرز بین ایران و عراق به یک معنی قدیمی ترین مرز دنیاست. مرز بین ایران و عثمانی بوده، حداقل از زمان صفویان. نواحی مرزی هم بوده. میدونیم مرز در گذشته خیلی خط نبود، بیشتر باید به شکل ناحیه و اینا ازش صحبت کرد، نمیشه دقیق بود و دقیقاً گفت مرز در این لحظه اینجا بوده. ولی بالاخره حدودی میدونیم مرز اینجا بوده، معاهده براش هست. تا قبل از جنگ اول هم این مرز ایران و عثمانی بود. عثمانی که خیلی بزرگ بود، در آسیا بود، در آفریقا بود، در اروپا بود و بیش از 30 استان بوده. مثلا احتمالاً موقعی که داریم صحبت میکنیم ترک بودن توش، عرب بودن، اسلاو بودن، ارمنی بودن، کرد بودن، همین چی بودن. بعد از اینکه فرو میپاشه، بعد از جنگ جهانی اول، 3 تا از این بیش از 30 تا استان رو میدوزن به هم، میکنن یک کشور. موصل و بغداد و بصره رو میبندن 3 تا استان به یک کشور، کشوری به نام عراق، کشوری با کلی مذهب و قومیت و فرقه و دین و هر چیزی که اسمش بذارید. جمعیتی که 2/3 عربن، 1/4 کردن و قومیت‌های دیگه هم داره، با نظام اجتماعی که مثل خیلی از کشورهای عربی دیگه همچنان قبیله‌ایه و حالا تو شهرام دیگه مثلا قبیله‌ای هم نباشه، خانوادگیه. تو روستا قبیله است، تو شهر خانواده است. یعنی چی؟ یعنی هر کسی بخواد بیاد اینجا دولت مرکزی درست کنه، یه چالشی خواهد داشت، به خاطر اینکه دولت ملت میخواد. یعنی آدمایی باید باشن که خودشونو با ملیتشون تعریف کنن، بگن من ایرانی هستم، من عراقی هستم. اولین چیز هویتشون این باشه. اگر نهادهای دیگه باشن مثل قبیله که آدما حس تعلق اولیه‌شون به قبیلهشون باشه، به عشیره باشه، اینا یه مقدار کار رو برای دولت مرکزی درست کردن سخت میکنه. مخصوصا میگم در کشوری که با این اصلا آشنان، اینطوری نیست که از اول تاریخش اینطوری آمده باشه. چون این کشور درست شده و در اصل دولت‌های ملی درست شده و اینو نداره، سخته براش درست کردن. و داریم همینجا می‌بینیم یه چالش‌هایی رو که در جغرافیا، در بافت جامعه عراق هست، میشه حدس زد. باز حتی از روی نقشه میشه حدس زد. نگاه کن اینجا که
کوه‌ها هست، کردهای عراق اینجا هستن که به خاطر این کوه‌ها دسترسی قدرت مرکزی بهشون خیلی راحت نیست، دستش راحت به اینا نمیرسه. در نتیجه تونستن یک حدی از استقلال رو برای خودشون به دست بیارن یا حفظ بکنن و مثل بقیه کردها در ترکیه و سوریه و ایران، در عراق هم داستان کردها پرچالش و سخت بوده و هست. در دوره‌های مختلفی ممکن بوده یا دولت مرکزی سرکوبشون بکنه یا از اون طرف یک قدرت خارجی برای منافعش بیاد و مثلا از اینا حمایت بکنه، کارتی برای بازی پیدا بکنه، چنانچه در یک مقطعی اسرائیل، در یک مقطعی ایران، آمریکا در عراق هر کدوم کردن و ما یک کوچولو اشاره‌های بهش توی ویدیوی شاه و نیکسون فکر می‌کنم کردیم. بعداً هم وقتی درباره ایران و عراق صحبت می‌کنیم ازش خواهیم گفتیم. ولی داستان عراق مدرن از 1932 شروع میشه. چرا؟ این سالیه که عراق عضو جامعه ملل شد، سازمان ملل امروز شد، یک کشور مستقل شد. ولی من میگم 32 اگه حواستون باشه، میگه تو جنگ جهانی اول که 1918 تموم شد، دیگه از 1918 بعد که عثمانی وجود نداشت. از 1918 تا 32 چه خبر بود؟ تا اون موقع چی شد؟ یه مقدار درباره این باید صحبت بکنیم. حالا ما توی قبل از عثمانی خیلی نمیدیم، خیلی وقتاش یه بخش‌های از عراق تا دجله در ایران بود، یعنی دجله مرز ایران بود، یا بعد از سقوط ساسانیان عراق امروز و ایران همه با هم مثلا در امپراتوری‌های عثمانی بود، اموی و عباسی و اینا بود، تا بعدن کم کم قدرت‌های مستقل‌تر در ایران آمدن و بزرگ شدن و نهایتاً هم دیگه حالا مغول‌ها اومدن دوباره همه رو یکی کردن. منتها ما می‌خوایم از وقتی صحبت کنیم که این مرز مهم شد. مرز خیلی مهم شد در زمان امپراتوری عثمانی و صفوی. اینا که با هم همسایه شدن، این مرز خیلی مرز مهمی شد. صفوی هم میدونیم 1500 اومده تقریبا. عثمانی از قبل از اون اومده بوده ولی صفوی 1500 شروع شده. صفویه که اومدن مذهب ایران گفتن شیعه اثناعشری. این که معنی این حرف در سال 1500 و کم 500 سال پیش چی بوده، یعنی چی اعلام شد معنیش برای آدمایی که داشتن صبح تا شب زندگیشونو میکردن تو مزرعه بازاری جای بودن، معنیش چی بوده من اینو نمیدونم. منتها اینو میفهمم که وقتی که میگه ما این هستیم، فارغ از این که در جامعه اثرش چیه یا اثر چه تحولی در جامعه است، داره خودشو متفاوت میکنه از بقیه. یعنی ما این هستیم و اون چیز دیگه نیستیم. اون چیز دیگه اینه که سنی نیستیم. و دو طرف ایران، اونایی که رقیب صفوی هستن و صفوی باهاشون کشتی داره میگیره در دو طرف ایران صفوی، هر دو سنی هستن. داره یک تمایزی با اینها ایجاد میکنه. داره میگه که اینایی که من دارم در شرق و غرب باهاشون میجنگم، اینا با ما فرق دارن. اینا ما همه مسلمان هستیم ولی ما مسلمان شیعه درست‌تر و بهتر و خوبتریم. اونا مسلمان سنی هستن که به اندازه ما خوب نیستن. اینطوری جنگ‌های صفویه همینجا با عثمانی بار مذهبی هم پیدا میکنه. میگه ما باید بریم اینجا رو بگیریم چون شهرهای مهم شیعه ها اونجاست. بغداد، تیسفون رو برامون مهمه به خاطر ایران و اینا. این شهرها هم برامون مهمه به خاطر اینکه امامای شیعه اینجا هستن. منتها خب حالا همه ایران که شیعه نبودن که، امروز هم نیستن، هیچ وقت نبودن. همه عراق هم سنی نبودن، امروز هم نیستن، هیچ وقت نبودن. صفوی‌ها می اومدن انگار یه سری از شیعه هایی رو که در عراق بودن با اینا متحد میشدن. عثمانی‌ها می اومدن یک سری سنی هایی رو در ایران تحریک میکردن که خلاصه این جنگاشون رو بتونن در چند جبهه علیه هم پیش ببرن و توش مهمات علیه هم جمع کنن، استفاده کنن، ابزار دستشون رو بازتر بکنن. بیشتر این دوره ها در این استانهای عثمانی که الان بهش میگیم عراق، قدرت دست سنی ها بوده. ولی به جز دوره کوتاه 10 ساله‌ای که صفویه اونجا رو میگیره یا خیلی نفوذش اونجا زیاد میکنه، بیشتر قدرت دست سنی ها بوده و این روال قدرت داشتن سنی ها اونجا بود تا 1918، تا وقتی که عثمانی بود قدرت توی این منطقه ها دست سنی ها بود. در نتیجه در این قرنها سنی ها وضعشون بهتر میشد. یعنی اگه کسی داشت وضعش بهتر میشد، نه که همیشه واقعا همه داشت وضعشون بهتر میشد، اینا دستشون به امکانات بیشتر میرسید، آموزشی، اقتصادی، سیاسی. اینا شیعه ها که جمعیتی بیشتر بودن، عمدتاً جمعیتی موندن فقیر و محروم، یا اینطوری بگیم از اونایی که فقیر و محروم موندن شیعه هاش خیلی بیشتر از سنی هاش بودن به نسبت جمعیتیشون، یعنی بیشتر بود. شاید اگر ایران شیعه نمیشد، ایران صفوی نمیگفت مذهب ما شیعه است، این تعارض اینها وجه مذهبی پیدا نمیکرد، اینطوری نمیشد. ولی خب شد و شاید واقعا ایران شیعه خطرهای عراق رو برای شیعه های داخل عراق برجسته کرد. شاید حتی باعث شد که حکومت توجه بیشتری روی هویت سنی خودش بکنه، مخالفتش رو با شیعیان
برجسته تر بکنه، چنان که احتمالاً برعکسش هم میتونه این طرف در ایران هم اتفاق افتاده باشه. کاملا نظیرش میتونه این طرف هم اتفاق افتاده باشه. یعنی اینکه این دوتا قدرت بزرگ منطقه تقابلشون و تمایزشون رو مذهبی کردن، نهایتاً به ضرر بخشی از مردم همین منطقه تمام شده. تقریباً به نظرم این واضحه دیگه. از اینجا عثمانی تقریباً 1 قرنی اداره میکنه عراق رو. البته این 1 قرن هم حالا بی‌ثباتی داخلی داره، با قبیله ها مشکل داره، با ایران قاجاری مشکلاتی داره، ایران از شیعه ها حمایت میکنه، نجف و کربلا و اینا، و عثمانی هم از این ور سرش گرم جنگ گرفتاری و اینا در اروپا و کریمه و ایناست، نمیتونه واقعا عراق رو خوب کنترل کنه. کلا عثمانی خیلی گسترده است و خیلی وقتا کنترلش توی جاهای مختلف مشکل داره. اواخر قرن 19 رفتن عثمانی‌ها در فاز تنظیمات و یک دوره اصلاحات و اینایی که خیلی بعداً الهام بخش و الگو دهنده مشروطه شد. یک پروژه مدرن سازی بود در عثمانی، ولی زودتر شروع شد. اصلا یه دلیلی که اقدامات آتاتورک اینقدر موفق بود در ترکیه، این زمینی سازی بود که انجام شده بود در عثمانی در دهه‌های قبلیش. در همین دوره تنظیمات هم بود. عراق رو اومدن 3 تا ولایتش کردن مشخص، بعد محلی‌های قدرتایی دارن آوردنشون توی اداره شهرها، شورای شهر انتخابی برای شهرهای بزرگ درست کردن. یه تجربه اداری عراقی‌هایی پیدا کردن، ارتشی بازسازی کردن، یک نظام آموزشی سکولار و راهسازی و پست و از این توسعه‌های قرن 19 داشت اتفاق می‌افتاد. اصلاحات ارضی کردن، اثر گذاشت. روشنفکرای عراقی نسل اولشون اینطوری تربیت شدن. رشته‌های غربی اومدن توی دانشگاه‌ها، توی مدرسه‌ها، و آدمای غربی اومدن. انگلیس اومد کنسولگری زد در بغداد، فرانسه آمد. خیلی دوره مهمیه. یک ویژگی‌هایی یا حداقل یه پایه‌هایی در عراق مدرن داره در این دوره شکل میگیره. کی اواخر قرن 19 انگلیس اومده اینجا دسترسی بده کنار دریا، مثل همه جاهای دیگه که سر گذرگاه‌های دریایی سری میرفت خودش رو مستقر میکرد تا فرصتی پیدا میکرد. همه این جاها رو میبینه، هم صحبت امپراتوری بریتانیاست، انگلیس همه جا هست، همه جای مهم دریایی خودش آورده تثبیت کرده، از جمله اینجا در کویت هم آمد. آلمان هم انقدی تثبیت کرده انگلیس، انقدی گلوگاه ها همه دستشون افتاده که آلمانیا برای اینکه دورشون بزنن مجبورن برلین رو وصل کنن تا بغداد، بعد از اینجا برن پایین برسن به خلیج فارس. اینطوری میخوان انگلیس، تا اینجا باید بیان که انگلیس رو دور بزنن که بتونن برن به شرق. اینا دیگه قصهشو گفتیم تو این ویدیو، یه مقدار ازش تعریف کردیم و اینا همه در زمانی که ما هنوز در عثمانی هستیم. جلوتر جوانان ترک هم که میان، ترکان جوان هم که میان، اینم باز دارن میان مثلا یه مدلی غربی درست بکنن برای دولت عثمانی و این حرفا. اینم روی عراق طبعا تأثیر میذاره. تأثیری که میذاره اینه که یه خود واکنشیه تأثیرش در واقع، چون اینا دنبال سیاست ترک سازی هستن توی عثمانی، یا حداقل بعضیاشون هستن، معروفه که هستن، و این اون جاهایی که مردم ترک نیستن یه مقداری مشکل ایجاد کرده. عراقی هم ترک نیستن، ترک نبودن، اینا خب واکنش نشون دادن. بعدن حالا جلوتر توی ویدیو درباره پان عربیسم صحبت میکنیم. اینجا میشه یک ریشه های ازش دید که ما هویت عربی ما در مقابل این کارهایی که اینها دارن میکنن. پان عربیسم یه جور ملی گرایی عربیه دیگه. اولش در طبقات بالا و متوسط، طبقه متوسط و مثلا روشنفکرا و اینا، ولی شروعش مهمه. میگم دربارش صحبت میکنیم درباره پان عربیسم عراقی، ولی اینکه اینجا شروع میشه مهمه به صورت واکنشی. این ولی وضع عراق تا وقتی که توی عثمانی. وضعیت دهه‌های آخر قرن 19 اول 20 قبل از جنگ جهانی اول اینه که عثمانی میگن پیرمرد بیمار اروپاست، همه منتظرن که سرشو بذاره بیان سهمشون رو وردارن. هم قدرت‌های اروپایی، انگلیس و فرانسه و آلمان و روسیه، هم قومیت‌های توی امپراتوری، اینا هم منتظر فرصت هستن. بعدم که درجه حرارت دنیا میره بالا و بالاتر، انگلیس و آلمان دیگه در نهایت جنگ جهانی اول سرشاخ میشن با هم دیگه. الان یه حرفایی هم هست که شاید در عراق نفتم باشه، انگلیس نمیخواد که این بیفته دست آلمان‌ها با اون طرح راه آهن برلین بغداد امتیاز نفتو گرفتن، امتیاز کشف و استخراج نفتو گرفتن، یا میخواستن بگیرن. در واقع گفتن ما اینجا تا اینجا راه آهن میکشیم، دو طرف خط راه آهن هر چی پیدا شد روی زمین، زیر زمین، مال ما. از این قراردادهای امتیازی قرن 19 مخصوصا اون تیکه از قونیه تا بغداد، از اونجا تا بصره، خیلی امید بهش هست. منتها جنگ میشه، بریتانیا میاد توی عراق،
داخل عثمانی اینجا رو اشغال میکنه، میگیره، کنترل منابعش رو هم میگیره دست خودش توی همون جنگ جهانی اول. بعد انگلیسی حالا در مصر هم پایگاه دارن، در هند هم هستن. طبعا توی همه منطقه‌های عثمانی هم شروع کردن به اطلاعات جمع‌آوری کردن و برنامه ریختن، نقشه کشیدن برای آینده. یکی رو میفرستن بین عرب‌های توی عثمانی که بتونن شروع کنن با اینا علیه عثمانی کار کنن. یکی که در واقع نه، چند نفر نیروهای اطلاعاتی میفرستن، از جمله یه نفری به نام لورنس لارنس عربستان. این مرد کیست؟ در این کویر تفدید چه چیز را می‌جوید که باید آتشش را سیراب کند؟ که دیگه ما انقدر اسمشو گفتیم حتما میشناسین دیگه، فیلم و ایناش به کنار میشناسین. لورنس عربستان یه آدمی که میره، یه انگلیسی که میره تو این عربا، انقدر دیگه چیز میشه با اینا، قاطی میشه و لباس عربی بپوشه و تو فرهنگ اینا بره و اینا، و خیلی هم موفقه در این که حس ناسیونالیسم عربی رو در این اعراب تقویت بکنه. گفتش که ما کمکتون میکنیم این عثمانی رو بعد از قرنها که اینا دارن به شما کمک میکنن، اینا رو بذارین کنار. و واقعا هم در جریان جنگ اول عرب‌ها این طرف شورش میکردن یا در تدارک شورش بودن، و از اون طرف انگلیس عراق رو اشغال کرد. جنگ که تموم شد، خب اینا که نمیخواستن برای عثمانی هم افتاده بود، گفتن دیگه اگه هر از همونجا بمونه. انگلیسی‌ها هم عراق مونده بودن دیگه، مقامات خودشون آدم میذاشتن، خودشون آدم میذاشتن، خودشون قانون میذاشتن، اداره مملکت رو عملا خودشون گرفته بودن دستشون، تا وقتی که مثلا عراق بتونه یک کشور مستقلی بشه. یعنی بریتانیایی که برنده جنگ بود میگفتن ما اومدیم عراق آزاد کردیم، ولی خب آزاد که نکردن. در واقع کاری که کردن این بود که عراق از عثمانی گرفتن دست خودشون، چون عثمانی باخته بود جنگ رو. جامعه مللی هم درست کردن و اینا، و بعد بقیه برنده ها نشستن کنار هم دیگه که چیکار کنیم، تقسیم کنیم با هم دیگه. عراق اونجا دیگه رسما افتاد کنترلش دست بریتانیا، عراق و نفت عراق. از این نقطه یه 25 سالی هم عراق دست انگلیسه، در قیمومیت انگلیس در واقع اداره میشه، همونطوری که فلسطین بود، همونطوری که تمام این کشورهای اطراف خلیج فارس خیلیاشون بودن، یا حالا در قیمت فرانسه یا انگلیس یا طور دیگه مندیت داشتن براشون. فرانسه هم در سوریه داشت، در لبنان داشت، اجرای طرح سایکس پیکو دیگه. منتها یادمونه اینا برای اینکه این عربا رو علیه عثمانی تحریک کنن، حس ناسیونالیستی بهشون داده بودن. انگلیسی‌ها در حس ناسیونالیستیشون دمیده بودن، تشویقش کرده بودن، و اون حسی که خب از بین نرفته بود که اون موقع اون حس علیه عثمانی بود، الان همون علیه انگلیس فعال میشد. عراقی‌های مخصوصا ملی‌گراهایی در عراق صداشون در اومد که این قیمومیت و مندیت و اینا همون استعمار دیگه، و یک مقاومت ضد استعماری در عراق هم شکل گرفت و آمد جلو تا در یه نقطه‌ای تبدیل شد به یک خیزش بزرگی، اصلا یک انقلاب البته ناکامی، انقلابی که شیعه ها شروع کردن. یه مجتهد شیعه‌ای مرد، خیلی فاز اتحاد گرفتن شیعه و سنی، و مراسمش شد در تجمعات سیاسی و مارمزون و سخنرانی و اینا، و فتوا داد مرجع که این اصلا حکومت غیر مسلمان بر مسلمان حرام، قیمومیت و مندیت و اینا اصلا حرام شده، و قیام تاریخیه، مخصوصا چون شیعه با سنی، قبیله‌ای و شهری، اینا همه با هم یه اتحادی دارن انگار، با این هدف که عراق مستعمره نشه. این انقلاب، ولی انقلابی که از نجف شروع میشه، بعد سنی ها کردا بهش میپیوندن و اینا، موفق نیست. یعنی سرکوبش میکنه انگلیس. چرچیل دستور میده از ایران، که اون موقع ایران هم در اشغال روس و انگلیسه، هواپیمای انگلیسی بلند میشن، میرن میکوبن نجف و کربلا رو، میگیرن از انقلابی ها و کار رو جمع میکنن. کی هستیم؟ 1 سال قبل از کودتای رضاخان و سید ضیا هستیم، 1920 که انقلابی میشه در عراق علیه استعمار انگلیس و سرکوب میشه. خروجی مهم این انقلاب ناکام اینه که انگلیسی‌ها یا حداقل در این پلنی که از قبل آماده شده بوده تشویق میشن به اجراش، یا قانع میشن به اجراش، یا اینکه به این نتیجه اصلا میرسن اون موقع که ما سیستم سلطنتی باید را بندازیم تو عراق، و ما بریم تو اینایی که هستن با این سنیای عراق هم پیمان بشیم و اینجا یه پادشاه بیاریم، یکی بذاریم اینجا بکنیم شاه کجا بیاریم واسه این مملکت تازه؟ این ور نگاه کن اون ور نگاه کن. گفتن یکی بود تو مکه ما با این کار میکردیم، لورنس عربستان، و یه سری قول و قرار و اینا بهشون داده بودیم، بعد پیچوندیمش. حسین شریف مکه از خاندان هاشمی. اینا چند قرن بود در مکه بودن، اینا اصلا تیز کرده بودن عثمانی که رفت اینا بشن پادشاه کشور مستقل جدید عربی،
رفتن بغل انگلیسی‌ها و خیلی هم همکاری کردن و زدن به شامات و در اردن و فلسطین و سوریه و اینا جنگیدن علیه عثمانی. گزینه مناسبی هم بودن واقعا. از اجدادشون از قرن دهم در مکه و مدینه قدرت سیاسی داشتن، یعنی اعتبار اسلامی و مشروعیت دینی و اینطوری داشتن، سید هم بودن و از اون ور انقدی هم آسیب پذیر بودن که به حمایت انگلیس محتاج بودن. خیلی گزینه مناسبی بود. منتها انگلیسی‌ها به اینا رکب زدن. همه قول و قرارایی که به اینها داده بودن و به نظر میرسه که به یکی دیگه هم داده بودن یا حداقل به یکی دیگه هم داده بودن و آخرش عربستان رو دادن به اون، یا اون اومد عربستان رو گرفت دیگه. داستانش رو اونم مال جای دیگه است. عبدالعزیز ابن سعود آمد و مکه و اینا رو گرفت و دیگه همه عربستان رو گرفت. شد عربستان سعودی. اصلا دست این خاندان هاشم خالی موند. عراق که اینطوری شد گفتن آقا اینجا یه پوزیشن باز شده، ما برمی‌داریم اونی رو که اونجا بهش عربستان رو ندادیم، یکی از پسراشو برمی‌داریم میاریم اینجا می‌کنیم شاه، میشه شاه عراق. یکی دیگه‌اش هم می‌ذاریم مثلا شاه اردن. این شد که دو تا کشور اینجا درست شد، عراق هاشمی و اردن هاشمی، چون مال پسرای هاشم بود. عربستان هم سعودی چون مال پسرای آقا سعود. من راضی، تو راضی، کله پدر ناراضی. اینطوری وارد دوره کمتر از 40 ساله پادشاهی میشیم در عراق. عراق 37 سال پادشاهیه. بعد از اینکه کشور میشه پادشاهی مشروط است، منتها پادشاهی که از اول تا آخرش درگیر مشکلات، خیلی مستقر نمیشه اینطوری که من فهمیدم. درست مردم رابطه‌ای با سلطنت ندارن، مخصوصا اونم سلطنتی که انگلیس آورده باشه، اونم یکی غیر عراقی، واقعا عملاً مشروعیتی نداره، یا حداقل بگیم پایه مشروعیتش خیلی ضعیفه. این بپرسید آقا شما برای چی شما باید شاه باشی؟ چرا شاه شمایی؟ تنها جوابی که میتونستن بدن اینه که چون انگلیس ما رو مثلا گذاشته اینجا. جواب واقعا دیگری نمیشه پیدا کرد براش و خب جواب قانع کننده ای هم نیستش. بین مردم مشروعیت نداره، بین گروه‌هایی که قدرت‌هایی دارن هم نداره، یعنی آخوندها هم مثلا رابطه‌شون باهاش خوب نیست. به بیان اون موقع علمای شیعه، کلن شیعه ها رو با اینکه بیشتر نصف جمعیت هستن اصلا توی قدرت سیاسی و نظامی بازی اینا راه نمیدن. انگلستان و ملک فیصل یه سری به شیوخ قبایل و اینا مثلا زمین میدن، یه معافیت مالیاتی اینا میدن، چند تا وزیر در کابینه بهشون میدن، اینا که چیز نیست. یا مثلا مراسم زیارت و محرم و اینا رو خیلی محدود کردن. اینا هم از اونور معترضن که فیصل عراقو داره میده دست انگلیس، یعنی سوار مبارزه ضد استعمار هم میشن، چون هنوز در دنیای استعمار هستیم دیگه. ما الان میدونیم که اون موقع استعمار قرن 19 بریتانیا دیگه نفسای آخرش بود. منتها اونایی که اون موقع داشتن اینو زندگی میکردن که لزوما اینو نمیدونستن، که همشون نمیدونستن که اینا این همه مستعمره ریز و درشت این برای دنیا میبینن. هندو میبینن که با اون تاریخ و تمدن و اینا غرق استعمار 200 ساله، خب میترسن که همین بلا و بدترش سرشون بیاد. بعد این آخوندها از قدرت هم دور بودن، در بازی هم راشون نداده بودن. اینا رفتن توی فاز فتوا دادن علیه انتخابات، چون انتخابات شروع شده بود دیگه، مثلا یه سلطنت مشروطه‌ای بود و اینا. از همین انتخابای معمول منطقه اینا اعتراض کردن. دولت عراق اومد 2 تا از علما رو تبعید کرد که صدا بخوابه. کجا تبعید کرد؟ ایران. کلا روالی بود که ایران کسی رو مشکل دار میشد باهاش تبعید میکرد عراق. اونا هم گرفتارشون رو میفرستادن ایران. از قدیم اینطوری بود. این بار هم اینا رو فرستادن. بعد پشت سر اینا یه سری دیگه هم از آخوندهای ایرانی و عراقی اینا که نجف و کربلا بودن، اینا هم پاشدن آمدن ایران، آمدن کرمانشاه، بعد رفتن قم. منتها خیلی به نظر میاد کسی از اینا استقبال نکرد، یعنی خیلی خوشحال نشد کسی. حتی آخوندها هم خیلی آخوندهای ایران هم استقبال نکردن. شیخ عبدالکریم حائری اون موقع رئیس حوزه علمی قم بود، مثلا آخوند بزرگ اون موقع بود، مؤسس حوزه علمی قم هم همین ایشونه، که خودش هم خیلی موافق نبود که آخوندها بیان توی سیاست. از اینا هم حمایت خاصی نکرد. بعد گفتن اینا بیاد اینجا خلوات، ما مثلا باید جمع‌تر بشینیم که به اینا هم برسه. نشد. اینا اینجا ماندگار نشدن، برگشتن عراق. میگفتن شما عراق رو ول کنین کی مواظب حرم باشه. اینا رفتن عراق. بعد دیگه سر صدای اعتراض بلند شد که وای مثلا به علما توهین شده اینا. شاه هم البته دخالت کرد. احمد شاه هم اومد مثلا وسط گفتش که وای مثلا ملت ناراحتن، به علما توهین شده و اینا، و مذاکره کنن و ایران عراق مذاکره کردن. اینا برگردن به شرطی که به سیاست کاری نداشته باشن و اینجا اینا
برگشتن. کارهای انگلیس رو ولی وقتی داریم میگیم که اون موقع انگلستان و حکومت پادشاهی دست نشانده انگلستان در عراق چه کارهایی کردن، یه کار مهم دیگه هم کردن که خیلی در آینده عراق تأثیر گذاشت. ارتش درست کردن. ارتش که بالاخره کشور بود باید ارتشی درست میشد، یه ارتش بومی برای عراق درست کردن. منتها یه اتفاقی که افتاد خیلی شبیه بود به کشورهای در حال توسعه دیگه، این که مملکت که نظام سیاسی قوی نداره، که نهادهای درستی نداره، که یه نهاد اینطوری درست بشه یهو میبینی که ممکنه همه کشور نظامی بشه. الان شما چشتون رو ببندین، البته چرا چشتون رو ببندین؟ خب عکس نشون میدیم، عکس از عراق قرن 20 ببینید، میبینید چقدر نظامی، رئیس جمهوران نظامی ان، آدمایی با لباس نظامی اون بالا هستن. این نتیجه اون کاره، نه اینکه مثلا اگه نظامی بودن بعد بود پس ارتش نباید درست میکردن، ولی اینا درست کردن نهاد در جایی که هیچ نهاد دیگری نیست و فقط روی این نهاد تمرکز کردن یک همچین نتیجه خواهد داشت. خود انگلیس‌ها هم نهایتا همین تقویت ارتش کار دستشون داد واقعا. البته طول کشید، سلطنت گفتم خیلی مشروعیتی طرفداری چیزی نداشت در جامعه. ارتش که قوی شد مدام افتادن به کودتا. در ظرف مثلا این 25 سال مدام در عراق اون بالا دارن آدم عوض میشه، نخست وزیر عوض میشه، دولت عوض میشه، شاه عوض میشه. مثلا این شاه میره پسرش میاد، فیصل که مرد پسری داشت به نام قاضی که میگن خیلی بدنام بود و اینا. من نمیدونم بدنامیش چقدر به خاطر کارهای خودش بود، چقدر به خاطر این بود که با انگلیس خوب نبود، به خاطر اینکه خیلی از اون ضد انگلیسی‌ها در اومد و بعدن طرفدار هیتلر و آلمان نازی و اینا هم شد. با رضا شاه میگن رابطش خوب بود، خیلی سخنرانی‌های تند و اینا میکرد و انگلیسی‌ها ترسیده بودن. بعد تصادف کرد در یک سانحه رانندگی مرد. بعضیا میگن انگلیسی‌ها کشتنش، نخست وزیر انگلوفیلی داشت خیلی به انگلیس دوست، نوری سعید. بعضیا میگن اینا مثلا توطئه کردن کشتنش، بعضیا میگن نه این عادت داشت، مست پشت فرمون بوده لابد مثلا کشته شده. خلاص از این داستانا شد براشون، مرد و پسرش شاه شد. پسرش مثلا 3 سالش بود. رفتن توی نایب السلطنه بازی، یعنی دوباره خیلی سیستم لرزان‌تر. نخست وزیری که میره و میاره، که استعفا میده، یکی ترور میشه، یکی کودتا میشه و دیگه بزرگترینشون وقتی که وسط جنگ کودتا میشه، وسط جنگ جهانی دوم در عراق کودتا میشه. کودتایی میشه که کلا دولت هاشمی رو بذارن کنار، دست انگلیس رو کوتاه کنن از عراق و برن با آلمانا دست بدن. دیگه طوری میشه که نخست وزیر و نایب السلطنه فرار میکنن. امیر عبدالله رو میگن با لباس زنانه در رفت، که من واقعا نمیدونم چقدر درسته. توی این منطقه خیلی وقتا وقتی که میخوان تحقیر بکنن یک کسی رو میگن با لباس زنانه مثلا در رفت، که من هیچ وقت نمیفهمم که درستش چیه و غلطش چیه، به خاطر اینکه اونایی که میگن خیلی وقتا یه هدف دیگری دارن از گفتنش. اینم میگن با لباس زنانه فرار کرد، رفت سفارت آمریکا، اونجا رفت از صندوق عقب ماشین سفیر جا خورد زیر فرش و اینطوری رفت تو پایگاه انگلیسی‌ها. از اونجا با هواپیما بردنش بصره و دیگه اوضاع خیلی خطرناک بود و انگلیس فقط یه دونه پایگاه داشت در عراق، بقیه همه عراق افتاده بود دست آلمان. و وسط جنگ وقتی که حالا انگلیسی‌ها از ایران با رضا شاه هم خیالشون راحت نیست، نگرانن، عراق هم میترسن از دست بدن. مصر هم ممکنه دستشون لیز بخوره تو دست نیروهای ضد انگلیسی که دیدیم بعدن خورد ناصر اومد بالا. و خلاصه صحنه خاورمیانه و شمال آفریقا و اینا میتونست خیلی سخت بشه برای بریتانیایی که یادمون باشه تنها هم هست، یعنی فرانسه هم که اشغال شده رفته. شاهرگ بریتانیا هم این نفتیه که باید بیاد از جمله از عراق بیاد و بهش برسه. یعنی از دست رفتن عراق خیلی خطری بود و ممکن بود که میگم آلمان بیاد بگیره شمال آفریقا و خاورمیانه رو. اینجا نقش عراق در تاریخ جنگ جهانی دوم نقش مهمی میشه، چون که این اتفاق نمیفته دیگه. میدونیم انگلیس نهایتاً به بازی برمیگرده، هم عراق رو موفق میشه پس بگیره، کودتاچی‌ها رو بگیرن و اعدام کنن و اینا داستان تموم بشه. توی مصر هم یه کودتایی رو علیه پادشاه خودشون هماهنگ میکنن که فضا بچرخه به نفع خودشون. در ایران هم که میان حمله میکنن، یعنی خودشون از پایین، روسیه از بالا حمله میکنن، رضا شاه رو اصلا ور میدارن و عملاً دیگه هر کاری که بخوان در مملکت میکنن. خیلی جالبه که فاصله این داستان با داستان عراق چند ماه بیشتر نیست. من اصلا نمیدونستم اینو، یعنی من نمیدونستم که ایران و عراق و مصر اینا ظرف کمتر از 1 سال عملاً این اتفاقاتشون افتاده و چرخیده اوضاع برگشته به نفع بریتانیا. اینطوری تونستن جلو ببرن کارو. تاریخو که با لنز بسته بخونی فکر میکنی که مثلا ایرانو گرفتن و رضا شاه رو برداشتن. زوم اوت که میکنی میبینی که این حرکتی که در ایران کرده مشابهش در عراق، مشابهش در مصر، فرانسه مشابهش رو در سوریه و در اردن، در لیبی، اینا میشه پیدا کرد و مجموع این حرکت هاست که نهایتاً به پیروزی
نزدیکترشون کرد. ولی خلاصه این اتفاق افتاد. عراقی که حداقل بخش بزرگی از جامعه‌اش هم ممکنه که آماده بود که بپیونده به آلمان، افتاد دست انگلیسی‌ها. از تبعات این ماجرا یکی این بود که رابطه خیلی از عراقی‌ها با یهودی‌ها بد شد. گفتن اینا با انگلیسی‌ها هستن. از این حرکت‌های خشن و اینا هم اونجا اتفاق افتاد. در عراق، در میان رودانی که بارها در طول تاریخ پناهگاه یهودی‌ها بوده، یهودیایی بوده که از آزار و فشار اینا فرار می‌کردن. خلاصه اینم اتفاق عجیبی بود و بعداً هم ادامه‌شو یه خورده میشه در عراق دید. خلاصه ولی جنگ دوم تمام شد، احساسات ضد انگلیسی در عراق تمام نشد، موند. اینم باز باید برای ما یه چیز آشنایی باشه. احساسات ضد انگلیسی در ایران هم مخصوصاً اون دهه‌ها خیلی شدید بود، در عراق هم شدید بود. عجیب هم نیست. سال 1948 اسرائیل که درست شد، دوباره اینجا اعتراض زیاد بود که انگلیس و آمریکا این که دارن اونجا اسرائیل رو درست میکنن. به 1956 در بحران سوئز اسرائیل و فرانسه و انگلیس حمله کردن به مصر. باز دوباره به عراقی‌ها هم مثل بقیه عرب‌ها خیلی برخورد و خیلی فشار آمد. خیلی بر من اینجا باز نکته جالبی داشت. دو تا نکته جالب داشت. یکی این تداوم احساسات ضد انگلیسی در عراق که گفتم از زمان عثمانی بوده تا این سالها هست و چقدر جالبه به خاطر شباهتاش به وضعیت مشابه در جامعه ایران. به خاطر اینکه اینا ما حالا باز دوباره وقتی میگیم احساسات ضد انگلیسی ذهنمون میره سمت مصدق و نهضت ملی ایران، ولی فقط اینا نیستن که اون موقع در ایران احساسات ضد انگلیسی دارن. این روحیه در بسیاری از آدم‌های حکومت شاه و حتی خود شاه هم خیلی آشکاره، میشه دنبالش کرد توی مقطعی. Do you see the West then as weak now? Well, except for your atomic weapons, you are weak. Well, let me put it to you that Mr. Callaghan doesn't work in an office like yours. How do you respond to that? Mr. Callaghan is a prime minister. I'm the king of kings of a country which has 2,500 years of monarchy. But this cannot be also compared to Buckingham Palace. The price of Buckingham Palace is 100 times more than the price of this one. In the old days, you, British and others who had influence here, you could change the prime ministers as you wished. Are you sorry for that time that you have lost? Do you want the same thing? To manipulate our internal affairs? We won't let you. و کلا این حساسیت خیلی زیاد به قدرت‌های خارجی رو اون موقع انگلیس، بعدها برای دیگران میشه آمریکا، یه وقتی روسیه، یه وقتی چین. شماها خیال میکنید که آلمان، انگلستان و در رأس همه آمریکا صلاح شما را میخواد، شوروی صلاح شما را میخواد. کلا به هر کسی، به هر تعاملی با خارج خیلی حساس جامعه. توی عراق هم این هست به نظر میرسه و اینکه تداوم هم داره. جفتش برای من نکته های جالب بود. تداوم احساسات ضد انگلیسی از زمان عثمانی هم اونجا برام جالب بود. البته چون ما خیلی از مشکلات گفتیم و تغییر دولت و کودتا و اعتراض به انگلیس و فلان حرفا، ولی تصویرمون برای اینکه کامل بشه اینم باید بگیم که بالاخره یک مدرنیزاسیونی در عراق هم شروع میشه همون دهه 20 و این تاثیر میذاره روی جامعه و روی شرایط زندگی مردم، تاثیر میذاره. نیمه قرن 20 دهه 50 وقتی که عراق نگاه کنی، مقایسه کنی با اول قرن، میبینی جمعیتش 2 برابر شده، مشکل مرزیش با ایران حل شده. همون موقع 1/3 معلمایی که هستن زن هستن. دخترها همونقدر حقوق تحصیلی و درس خوندن، حق درس خوندن و اینا دارن که پسرا دارن. عراق دانشگاه مهندسی داره، دانشگاه کشاورزی داره، مؤسسه هنرهای زیبا داره، مدرسه‌های تخصصی داره، دانشکده پرستاری و داروسازی و اینا، کالج سلطنتی پزشکی. 80 تا بیمارستان درست شده، طاعون و وبا و آبله و اینا رو انگار تونستن کنترل بکنن. بودجه 30% میره برای بودجه نظامی، ارتش و نیروی هوایی و اینا. دومین بخش بودجه برای آموزش 16%، 7%ش برای بهداشت. دیگه عراق داره تو این سالایی که میگم البته دیگه نفت هم صادر میکنه و نفت زیادی هم صادر میکنه و پیشرفت کرده. منتها خب مشکلات حکومتی و اینا اونایی که گفتم هست، ولی اینا رو اگه نمیگفتم میخواد تصویر ناقص میشد، فکر می‌کنیم فقط اونا بوده. یک و دو، فکر می‌کردیم که این پیشرفتی که در اون دهه‌ها در ایران اتفاق افتاده منحصر به ایران بوده، در حالی که اینم می‌بینیم که اینطوری نیست. اینم باز دوباره به نظرم چیزی که فقط توی زوم اوت کردن و همزمان دیدن میشه بهش رسید. تا میرسیم به سال 1958 که گفتم خیلی کودتا. اونجا دیگه یه کودتایی میکنن که سیستم پادشاهی رو جمعش میکنه. داستانم چی بود؟
هیچی، دومینویه. در مصر ناصر قدرت گرفته بود، اومده بود با سوریه یکی شده بودن، جمهوری متحد عربی درست کرده بودن. تو بعضی از کشورهای عربی منطقه لبنان و اردن و اینا مردمی صداشون در میاد که ما هم می‌خوایم بریم به اینا بپیوندیم، جمهوری عربی متحده درست بکنیم. پادشاه اردن می‌خواست اینا رو سرکوب بکنه، کمک گرفت از عراقی‌ها داشتن ارتش میفرستادن اونجا. بعضی از این، حالا چرا اردن از عراق کمک می‌خواست یادون باشه، اینا فامیلن دیگه، هاشمیان هر دو تا از این ارتشی‌ها انگار به جای اینکه برن اردن که اونجا یه حرکت بزرگ سیاسی بکنن، تو همون عراق یه حرکت بزرگ سیاسی کردن، رفتن بغداد کودتا کردن و اصلا علیه خود شاه. چرا؟ به خاطر اینکه اینا اصلا با ناصر مشکلی نداشتن که بخوام برن جنبش طرفداری از ناصر در اردن رو سرکوب بکنن. اینا اتفاقا از ناصر خوششون میومد، خودشون هم گرایش‌های سوسیالیستی داشتن و آمدن کودتا کردن. جدی‌تر از کودتاهای قبلی سلطنت رو کلاً جمع کردن، تمام شد، گرفتن اون پادشاه 23 ساله رو با خانواده‌اش و با اون نخست وزیر معروف به انگلیس دوست بودنش نوری سعید، اینا رو هم کشتن و جنازه رو بکشن تو خیابونا و یعنی کلاً سیستم پادشاهی در عراق 40 سال هم دوام نداشت. 40 سال، 37 سال، 3 تا پادشاه، 23 تا نخست وزیر، 6 تا کودتای ناموفق تا بالاخره یکی موفق شد و پادشاهی دست نشانده انگلستان رو در 1958 برداشتن. 1958 میشه 1337. در شرایطی که در ایران چه خبره؟ شاه مخالفین رو سرکوب کرده، هم ملی ها رو هم توده‌ای ها رو. مذهبی ها هنوز چیزی نشون ندادن به اون شکل، هنوز 12 خرداد 42 نرسیدیم. عراق ولی با ایران مشکل نداره، رابطه خوبه، پادشاهی متحد ایران، اصلا هم پیمان هستن با هم در پیمان بغداد. ولی وقتی که اینطوری بیفته پادشاه در کشور عراق با کودتای ارتش، شاه ایران قطعا نگران میشه. بعدن که گرایش‌های حاکمان جدید مشخص‌تر شد که به شوروی نزدیکن و اینا، این نگرانی بیشترم شد. حالا داستان ایران عراق و جای دیگه میگیم، توی خود عراق بمونیم اینجا فقط. ولی حواسمون باشه این کودتا در اینجا خیلی برای شاه نگران کننده بود. در عراق ولی چی شد؟ جمهوری شد. دموکراسی شد؟ نه، دموکراسی نشد. از همون جمهوریایی که توی این منطقه بود، از جمهوریای جنگ سردی، حالا نه فقط توی این منطقه، واقعا پادشاهیشون اسماً مشروطه بود، رسما اقتدارگرا، جمهوریشون هم اسماً جمهوری بود، ولی در عمل خیلی فرق با پادشاهی نداشت. 10 سال باز دوباره عراق رفت تو یک دوره خیلی پرآشوبی از حکومت‌های نظامی و دیکتاتوری و دوباره کودتا، و تو این 10 سال از غرب دورتر شد، نزدیکتر شد به شوروی و کشور و سیاستش بیشتر و بیشتر افتاد دست نظامی‌ها. نفت رو هم بردن به سمت ملی کردن، منتها خیلی طول کشید تا موفق شدن. بعد از یک دوره 10 ساله و 3 تا کودتا و 3 تا رئیس جمهور و 6 تا نخست وزیر و اینا، سال 1968 یک زوجی قدرت رو در دست گرفتن در عراق که اسمشون برای ما آشناتره، احمد حسن البکر و معاونش صدام حسین. از اینجا صدام 10 سالی هم نفر دوم توی این سیستم جدید و گرم میکنه، کم کم هم خودش رو گرم میکنه، هم شرایط رو برای اینکه قدرت رو خودش بگیره دستش. بیشتر توی این 10 سال صدام مشغول کارهای امنیتی و سرکوب مخالفان و ایناست. بعد تقریبا همزمان با انقلاب ایران در عراق هم صدام حسین میشه رئیس جمهور و یه سبک جدیدی از دیکتاتوری کامل رو در عراق پیاده میکنه. پس بعد از جمهوری شدن 20 سال طول میکشه تا صدام به قدرت برسه. 10 سال اولش سیستم جدید داره جا میفته. همسایه‌ها توی این مدت روابطشون رو با عراق جدید بالاخره تنظیم میکنن، جمهوری رو عمدتاً میپذیرن، به جز اردن که فامیلاشون کشته شده بودن، بقیه میپذیرن جمهوری عراق رو به عنوان نظام جدید. منتها حالا این جابجایی‌های سیاسی چقدر خرابی و کشته و هزینه روی دست ملت میگذاره، اون داستان دیگریه. ولی این تنظیم رابطه با کشورهای اطراف الکی نگفتم، یه بخش مهمی از کار بود. مثلا رابطه با مصر، اولش خیلی نزدیک نمی‌شدن به مصر جمال عبدالناصر. ناصر هم کم مخالف نداشت در عراق، ولی بعد از یه جایی این فاز پان عربی رو گرفتن،
فرمانروایان عراق، رئیس جمهور عراق، عارف مخصوصا. یعنی میشه دید که این ایده یک ملی گرایی عربی وجود داره، اینا این توی این همصدا میشن عراق و مصر هم. یعنی عراق هم با مصر همصدا میشه. عراق داره الگوی مصر رو دنبال میکنه. حالا از اون برم میتونیم بگیم ناصر هم با الهام از اون کودتای عراق که اولین کودتای جهان عرب بود اومده بود سر کار، سلطنت رو جمع کرده بود. شباهت‌های مهم، بدبستون‌های حیاتی بین عراق و مصر در این دوره. و بعد ناصر که رئیس جمهور شد قدرت اول اعراب و رهبر جهان عرب و خیلی محبوب و خیلی پر سر و صدا، مخصوصا شوروی بهش کمک‌های خیلی بزرگی کرده بود. بعد خب عرب‌ها می‌دیدن که ناصر متحد شورویه، عراق هم مثلا نوری سعید هست که اینم متحد انگلیس، 12 بارم نخست وزیر شده. منتها مصر این همه کمک میگیره، شوروی این همه کمک میکنه به مصر ناصر. عراق وضعش اینه کمکی نگرفته نوری سعید. چطوری انگلیس‌ها متحدشون کمک نمیکنن، شوروی کمک میکنه؟ این در واقع میشه گفت به اون محبوبیتی که داشت از پیدا میکرد ناصر اضافه کرد و شاید بشه گفت یه بخشی از اتفاقاتی که اون نیروی اجتماعی رو به وجود آورد که تونستن کودتا بکنن علیه پادشاهی معروف به نزدیکی و دست نشاندگی انگلستان، این همین بود، این ناراحتی و نارضایتی مردم بود یا بخشای زیادی از جامعه بود. در عراق البته تو خود ارتشش اختلاف بود، یعنی ملی‌گراهای عراق بودن، ناصریستان بودن، یه سری از آدم‌ها بودن. مثلا این کودتاهای پی در پی که میشد به خاطر این بود که هم در سطح فرماندهی بالای قدرت، هم بین افسرا بعضیا بودن که از مصر حمایت میکردن، میگفتن این ناصریسم حزب بعث درست خوبه. توی بعضی از کودتاها هم مصر ناصری دخالت میکرد انگار. ولی گفتم حزب بعث ریز ریز نمه نمه رفت توی قدرت تا اینکه بعد از چند تا حادثه هلیکوپتر و کودتا و اینا بالاخره احمد حسن البکر رهبر حزب بعث کودتا کرد و رئیس جمهور شد و برادرزادش صدام هم شد معاونش 10 سال. 2 تا موضوع رو در مورد عراق من فکر کردم که حتما توی این ویدیو باید مجزا دربارش صحبت کنیم، هرچند کوتاه ولی جدا از بقیه چیزا. یکی نفت عراق، یکی هم موضوع پان عربیسم. به هر دوشون اشاره کردم ولی چند دقیقه در مورد هر کدوم باید بگیم چون هر دو مهمن و جالبن. در قرارداد سایکس پیکو، معاهده سایکس پیکو که اومدن تقسیم کردن همه این جاها رو بین خودشون، فرانسه و انگلیس، استان موسل رو که یکی از 30 و چند تا استان اون موقع عثمانی بود اول دادن به فرانسه. منتها چش انگلیسی‌ها دنبال موسل بود، دنبال نفت موسل بود و موند. از قبل هم یه دستی در نفتش داشتن از طریق شرکت نفت ترکیه، بعدش هم موند و یه مدتی رفت از فرانسه، ولی بعدش دوباره تونستن پسش بگیرن انگلیسی‌ها. پس گرفتن امتیاز نفت رو گرفتن طبق قرارداد 75 ساله‌ای، نهایتاً 24% مجبور شدن بدن به آمریکایی‌ها، ولی 75% امتیاز در واقع خارج از عراق موند و عملاً در کنترل انگلیس موند، یه بخشش هم آمریکا. نفت عراق. بعد این نفت رو باید برسونن به مدیترانه دیگه که صادر بکنن. یک اما اوایل دهه 30 خط لوله میکشن به بغداد، بعد اونجا 2 شاخه میشه، یه دونه میره فلسطین میره برای انگلیس، یه دونه هم میره سمت لبنان میره برای فرانسه و آمریکا. اینجا عراق شروع میکنه تازه از نفتش یه پولی در آوردن، یعنی دهه اول پولی در نمیاره، از دهه 30 شروع میکنه یه پولی در آوردن، مثلا 20% درآمد دولت میشه پول نفت. منتها دولت همچنان دولت فقیری بوده، الان حالا یه درآمدی داره چند سال دیرتر از ایران، ولی مثل ایران اینم امتیازش دست انگلیس اولش. مثلا مقایسه بکنیم تو عربستان میدونیم اینطوری نیست. عربستان که دیرتر از هر دو اینا نفتش پیدا میشه، از اول با آمریکایی‌ها شروع میکنن کار کردن و به نسبت عراق و ایران عربستان زودتر به پول میرسه. عربستانی که داره با آمریکا کار میکنه زودتر به پول و دیرتر به نفتش رسیده، زودتر به پول میرسه تا ایران و عراقی که زودتر به نفت رسیدن و با انگلیس هم شروع کردن داستان نفتشون رو. اقتصاد عراق البته تا سالها بعد همچنان توسعه نیافته است، اقتصاد کشاورزیه، ولی خلاصه اینا کنترل نفت رو دارن. زمان جنگ دوم هم که گفتیم میان و لازم دارن و چیزی خلاصه به ملت عراق از این نفت نمیرسه. تلاش برای ملی کردنش با یه تأخیر فازی پشت سر ایران ادامه داره، اونم یه مبارزه چند دهه‌ای واقعا تا نفتشون ملی بشه، یعنی همه درآمدش برای عراق باشه. ضمن اینکه حالا برای عراق باشن باز داستان شما میدونیم دیگه، در واقع در اختیار ملت قرار نمیگیره، امکانات حکومت رو بیشتر میکنه. حکومت با این پول جدید چیکار میکنه؟ صرف بودجه نظامی میکنه، مقدار خیلی زیادیش رو دولت عراق هم هزینه نظامی میکنه. و نکته خیلی جالب برای من اینه که هر دو ایران و عراق هر دو خیلی پولدار میشن،
هر دو بخش زیادش رو هزینه نظامی میکنن برای اینکه در مقابل تهدید همدیگه آماده باشن، یعنی علیه هم هزینه میکنن. در واقع این دو کشوری که همیشه پول میخواستن، حالا پول در دستشون رسیده، بخش زیادش رو هزینه میکنن که آماده بشن که بتونن اگه لازم شد با هم بجنگن و بعدم لازم میشه و با هم میجنگن. یه کار دیگه البته دولت‌های اینطوری میکنن وقتی پول دستشون میاد، میرن سمت اینکه یه رویایی، پروژه‌ای رو که دارن برآورده کنن. توی ایران مثلا پروژه مدرنیزاسیونه، مدرن کردن، میرن سمت برآورده کردن اون. بعدش هم انقدر پول زیاد و روشی هم که برای انجامش استفاده میکنن، معمولا وقتی پول زیاده خیلی بی حساب کتابه، علمی نیست و خب دیدیم که چه بلایی سرشون میاد. در عراق رویایی که داشتن و میخواستن برآورده کنن چی بود؟ پان عربیسم بود، یک ملی گرایی عربی بود، از جمله پروژه های مهم بود. برای همین یکم میخوام درباره این صحبت بکنیم، چون که چند بار اسمش هم گفتیم، فقط هم توی عراق نیست، این یه جنبش مهمیه در منطقه ما در نیمه دوم قرن 20 بعد از جنگ دوم در فضای جنگ سردی، جنبش ملی گرایی عربی. منتها یه دفعه که در نمیاد، این ریشه هاش همون اول قرن 20 زمان جنگ جهانی اوله. ریشه هاش همون جایی که از اواخر قرن 19 خیلی جاهای دنیا ملت‌های مردمانی دارن میرن سراغ این که هویت گروهیشون رو هویت ملی بکنن، یا ببینن چی میتونن از این در این عصر دولت ملت‌ها، دولت‌های ملی چی میتونن در بیارن برای خودشون. از ایتالیا و آلمانی که تازه متحد شدن، کشور شدن، تا یهودی‌های بی سرزمینی که خیلی جاهای مختلف بودن گفتن ما بریم یه جای کشوری برای خودمون داشته باشیم، تا خیلی‌های دیگه. برای عرب‌ها هم ایده اصلی اینه که ما کلی آدمیم در خاورمیانه و شمال آفریقا و اینا عرب هستیم. حالا عرب هستیم یعنی چی؟ من وارد اون نمیشم، ولی مثلا عربی حرف میزنیم همه، ولی ما تیکه تیکه ایم. توی عثمانی در حکومت ترک‌ها بودیم و اینا، و ما در استعماریم و باید مستقل بشیم و ملت یکپارچه عربی بشیم، همه با هم یکی بشیم. حالا این عثمانی هم خسته‌تر و بیمارتر و یا آشکارتر که شد ضعفاش و اینا قیام‌های عربی داشتن علیه عثمانی و حمایت انگلیس رو هم داشتن، و بعد که انگلیس اومد توی تیکه تیکه از سرزمین‌های عربی رو و بیانیه بالفور هم تصویب شد و مقدمه شکلگیری اسرائیل رو هم در واقع انجام دادن، این ایده‌های پان عربیسم کم کم یه شکل دیگری هم پیدا کرد. یعنی چی؟ یعنی گفتن که حالا ما یک کشور نشدیم، ما کشورهای مختلف شدیم، ولی ما میتونیم با هم همکاریامون رو بیشتر بکنیم، همکاری سیاسی اقتصادی داشته باشیم. مثلا سوریه و مصر یه جایی شدن یک کشور، زمینش خلاصه در عراق بود، در سوریه بود، در مصر بود، حالا یه جاهای بیشتر یه جاهای کمتر. اوجش ولی بعد از جنگ جهانی دوم بود. میخوایم ببینیم کی میشه. مثلا فکر کن که جنبش ملی ایران، جنبش ملی و نهضت ملی نفت و ایران در ایران کی بود؟ دور نیست از نظر زمانی، اون موقعی که این ایده ها در جهان عرب هم داشت مومنتوم میگرفت، داشت یه گشتاوری میگرفت. در مصر مثلا وقتی جمال عبدالناصر اومد سر کار، این هویت مشترک عربی خیلی جون گرفت. مبارزه‌ای بود، چند تا وجه الان داشت، ضد امپریالیستی و ضد استعماری و ضد غربی بود، طرفدار سوسیالیسم بود، در واقع یه حرکتی بود ترکیبی از سوسیالیسم با ملی‌گرایی عربی. نفتی که مثلا در عربستانه، این ثروتی که مال همه کشور، همه عرب هاست، همه عرب ها، ثروتی که بعضی از کشور عربی دارن مال همه عرب هاست. ما که با هم باشیم خیلی قوی هستیم. اصلا واقعا رفتن مصر و سوریه یکی شدن، یک کشور متحد عربی درست کردن. بعضیا فکر کردن عربا که خب شاید این واقعا دیگه یک رؤیا نیست، شاید داریم میریم به سمت اینکه یک کشور بشیم، ولی نشد. اون جمهوری متحد عربی و اینا فرو پاشید. در نهایت میدونیم تجربه شکست خورده بود. منتها تو عراق داستانش چی بود؟ توی عراق خب طرفدار داشت تو این حرفا. تو عراق هم حزب بعث اومد درست شد، حالا میگیم چیه، ولی حزب بعث در واقع ایدئولوژی ترکیبی سوسیالیسم و ملی‌گرایی عربی و اینا، پرچمش اینجا دست حزب بعث بود. جالبم هست ترکیب ملی‌گرایی و سوسیالیسم همون ترکیبی که حزب نازی آلمان رو هم درست کرده بود دیگه. این طرف دنیا هم یه همچین حزبی درست شد. اول در سوریه حزب بعث درست شد، بعد دو تا عراقی اونجا عضو شده بودن، اومدن این ور شاخه عراقیش رو انداختن. اینجا هم باز پایه ترکیبی ملی‌گرایی و سوسیالیسم، ولی میگم مثل شوروی نه دیگه. اینا فازشون اصلا طبقات و نبرد طبقاتی و مارکسیسم و اینا نیست، اصلا نیست. همونطور که نازی‌ها هم نیست دیگه، ولی سوسیالیست هستن. اینا هم سوسیالیستن. شباهت‌های جالبی دارن با هم دیگه، سکولارن، اینا هم ضد استعماری ان و یه سری سیاست‌های اقتصادی و چیزای دیگه هم هست که شبیهن توش و حالا تفاوت‌هایی هم دارن. و یه چیز هم داره اینا من مثلا این ویدیو رو داشتیم درست می‌کردیم، بشار اسد ساقط شد حکومتش و عکس و فیلم‌های زندان‌های سوریه در اومد بیرون. بعد من یه جایی می‌خوندم که این زندان‌های مخوفی که می‌بینین اینو مثلا
فلان نازی فراری اومده بوده در سوریه این رو طراحی کرده بوده، راه انداخته بوده، از نازی آلمانی در سوریه راه انداخته بوده. یعنی اینجا هم یه جایی بوده که اینا فرار میکردن میومدن. بعد من داشتم اینو میخوندم، این متن رو آماده میکردم، گفتم ببین داریم شباهت ایدئولوژیک رو دربارش صحبت میکنیم. این شباهت ایدئولوژیک بنبست نیست، این ممکنه که نتیجه های اینطوری هم داشته باشه که ما ممکن همینطوری اخباری که میخوریم متوجه نشیم یا بهش فکر نکنیم. تو عراق هم این حزب بعث بود، منتها زیرزمینی بود. یه نکته جالبه اینه که خیلی هاشون شیعه بودن، انگار حزب بعث خیلی شیعه بودن، چپ های عراق انگار خیلی شیعه بودن اولشون، منتها بعد تو بعث میدونیم که تکریتی ها اومدن و تسلط پیدا کردن توش دیگه. اصلا حزب بعث شد یه وسیله برای اینکه عرب های سنی تسلط پیدا بکنن بر شیعه ها و بر کردها. شیعه ها کم کم دیگه دوره‌ای که صدام و حسن البکر اومدن سر کار، از همه پست‌های ارشد حزب و دولت و اینا شیعه ها رو گذاشتن کنار سیستماتیک، طوری که دیگه دستشون به ثروت نفت و رشد و اینها نتونه برسه. داستان پانعربیسم در عراق اون طوری که در مصر ناصری گنده شد و ناصر تونست چهره پانعربیسم بشه، در عراق اونطوری نشد، به دلایل مختلف هم نشد. یعنی هم صدام با اینکه خیلی دوست داشت اون چهره نشد، اعتماد رو فکر میکنم که ایجاد نمیکرد، و هم دلایل دیگه هم داشت. مثلا اینکه در عراق جمعیت بزرگ شیعه اینا خیلی دل به این پانعربیسم انگار که نداده بودن، به خاطر اینکه میگفتن خب این همه عربا با هم متحد بشن، این حرفا اینا بیشتر سنی ان و ما توش یک اقلیتی خواهیم بود بسیار کم اهمیت و احتمالاً برای ما مشکل ایجاد خواهد کرد تو این ایده. ما حالا نه که مثلا این گفتگو دقیقاً بوده، ولی به نظر میرسه که هویتشون رو ترجیح دادن عراقی تعریف کنن تا عرب تعریف کنن. یعنی بسیاری از شیعیان عراق هویت خودشون رو عراقی تعریف کردن و این براشون مهم شد، در مقابل اینکه یا به جای اینکه بیان بر عرب بودن تاکید بکنن. نکته دیگه در مورد پانعربیسم اینه که اینا که من میگم ما با هم یکی بشیم و اینا اون چیزیه که با هم دیگه نگهشون میداره. معمولا ایدئولوژی‌های اینطوری باید علیه یه چیزی هم باشن، یه جهتگیری منفی و تعارضی هم داشته باشن که جون بگیرن. جهتگیری منفی پانعربیسم به سمت دو کشور غیر عرب منطقه بود، ایران و اسرائیل. اتحاد عربا هم بعضیاشون رو در مقابل این دوتا سعی می‌کردن که معنیدارتر بکنن. پرچمدار پانعربیسم در دوره‌های مختلف در مقابل اسرائیل و در مقابل ایران موضع‌های تهاجمی میگرفته و میگیره. یعنی وقتی که مثلا شاه روابط ایران و اسرائیل رو تایید می‌کرد، مصر رابطه‌شو با ایران قطع کرد، یا مصر می اومد یه سری جنبش‌های تجزیه طلبانه‌ای رو در خوزستان و اینا شروع می‌کردن حمایت کردن ازشون، سر و صدا درست کردن، نام جعلی برای خلیج فارس گذاشتن، چه در زمان مصر و ناصر و اینها. احنا مع القومية العربية مجتمعة من المحيط الأطلسي إلى الخليج الفارسي. زي ما قلت لكم من المحيط الأطلسي إلى الخليج الفارسي. چه بعدن در زمان صدام هم خیلی توی این فاز رفت، هم سر اسم خلیج فارس، هم سر مالکیت جزایر سگانه. منتها از این طرف دست ایران پر بود، به لحاظ تاریخی و حقوقی پر بود که خب تغییر نکرده، همچنان هم هست. اون موقع نظر قدرت سیاسی هم که لازمه که اینجور مواقع پشت ادعاهای حقوقی بیاد دستش پر بود و خیلی ریسک های بزرگی اینا برای ایران درست نکرد. ولی منظورم اینه که این تقابل با ایران رو و با اسرائیل رو یه خورده اینطوری هم میشه فهمید توی کانتکست دنیایی که این ایده های ملی‌گرایی عربی توش برجسته است. حتی موضوع اسرائیل و فلسطین اون موقع بیشتر از این که مسئله اسلام باشه، یا حداقل یا شاید بشه گفت اندازه‌ای که مسئله اسلامی باشه، مسئله عربی بود. صدام که خیلی طرفداری میکرد، خیلی حمایت میکرد از فلسطینی‌ها، به این نگاه که سرزمین عرب‌ها نباید دست یهودی‌ها بیفته پشت ایده فلسطین بود. و فقط صدام هم نیست، کلن تا مدتی داستان اسرائیل و فلسطین داستان عرب‌ها و اسرائیل و یهودی هست. بعد حالا این روایت عوض میشه، روایت تغییر میکنه دیگه، حالا دیدیم چطوریه دیگه، دنیا عوض میشه، روایت‌های مختلفی روی یک کانفلیکت مشخص، روی یک تنش منطقه‌ای، تنش محلی یا هر چی که اسمشو میگذاریم، روایت‌های مختلفی میتونه سوار بشه. جنگ همون جنگه، ولی در طول دهه‌های مختلف روایت‌های مختلفی برای توجیه یا گرم نگه داشتن آتش اون جنگ ساخته میشه و ترویج میشه.
صدام تا وقتی که بود و قدرت داشت واقعا برای اسرائیل تهدیدی بود. اسرائیل نگران صدام بود. یه مدتی که عراق رفت سمت توسعه برنامه هسته‌ای، قبل از اینکه به جایی بخواد برسه اسرائیل رفت بمباران کرد. تمام. منتها جدای از این کلا ایده پان عربیست دیگه داشت تمام میشد. هم صدام دیر رسیده بود به داستان، هم مثلا تمام کشورهای منطقه، این پادشاهی‌های مطلقه عربی منطقه، اینا خیلی خوششون نمیاد از این ایده های جمهوری خواهانه و این صحبت‌ها. این بود که به حالا دلایل دیگرش هم گفتم، کلا هم دیگه آدمی مثل ناصر پیدا نشد. صدام هم اون چهره اعتماد جلب کن و اینا نبود که بخواد جا بیفته. بعدم که اصلا دیگه مصر رفت صلح کرد و صدام شروع کرد برای بقیه شاخشونه کشیدن و اینا و دیگه خلاصه اون داستان خیلی دنبال نشد. از واقعیت سیاسی میتونیم بگیم که دور شد، حداقل برای مدتی. موضوع خیلی مهم و جالب دیگه برای ما که حتما دربارش باید صحبت کنیم، رابطه ایران و عراق. منتها اون میمونه برای یه جای دیگه، چون که خیلی کار مفصل تریه و واقعا اینجا جا نمیشد. ما میخوایم دربارش صحبت کنیم، درباره اینکه اختلاف سر چی بوده، نزدیکی ها به چه مناسبت بوده، اشتراک ها کجا بوده، تفاوت ها کجاست. داریم درباره دو تا کشور صحبت میکنیم که 30 سال پیش سر همونطوری که گفتم یکی از قدیمی ترین مرزهای دنیا داشتن میجنگیدن. 8 سال پرتلفات، بسیار پرهزینه برای هر دو ملت. و وقتی که میگیم مرز، داریم اون مرزه رو میگیم که گفتیم سر عهدنامه ذهاب بسته شده، همون مرزه که گفتم کوهستانیه. منتها کوه که خب کوه که صدام نیاورد، کوه که شاه نذاشت اونجا. این کوه تا بوده تا وقتی که این دوتا سرزمین بودن این کوه وجود داشته اونجا. همین کوهی که مرزه، همین کوهستانی که آشوریا ازش رد شدن آمدن توی ایران، همین کوهیه که داریوش ازش رد شده رفته، همون کوهیه که عرب‌های مسلمان ازش اومدن به فلات ایران و همون کوهیه که در عملیات جنگ 8 ساله هم صحنه جنگ بود. درباره یک تاریخ خیلی قدیمی داریم صحبت میکنیم. اختلافشون رو ولی میدونیم که در دوران معاصر از جمله سر حق کشتیرانی در اروندرود بود، در شط العرب بود، بحث بود، درگیری بود. بعد که افتاد عراق دست انگلیس قضیه تمام نشد، رضا شاه و فیصل که تقریبا همزمان آمدن سر کار و تو خیلی از زمینه‌ها سیاستاشون مشترک بود و اینا هم اشتراکاتی داشتن، هم در مقابل کردها اشتراک داشتن با هم در ضدیت با کمونیست با هم دیگه اشتراک داشتن و اینا آمدن و یک تنش‌هایی رو مدیریت کردن. در واقع با وساطت انگلیس تنش‌های مرزی مدیریت شد و عهدنامه‌ای بسته شد و اینها. ولی اینا به این معنی نیست که همه چی خیلی راحت و گل و بلبل و کاری به کار هم دیگه نداشتن. ایران بعدش نمی اومد که در عراق یه قدرتی داشته باشه. برای همین میگن وقتی رضا شاه دید که بالاخره در یک کشوری با اکثریت شیعه یک دولت سنی سر کاره، به این فکر افتاد که با کارت شیعه اونجا یه بازی بکنه. ولی از ترس اینکه مثلا انگلیس خیلی شاکی بشه و خیلی پرهزینه بشه این کار وارد این داستان نشد که میشه بررسی کرد که این چقدر کار مثلا خردمندانه‌ای بوده با توجه به استطاعت اون موقع ایران یا نبوده. چون حالا اینکه چه آرزویی، چه ایده‌ای، چه ایدئالی داره فرمانروا یه چیزه، این که بتونه استطاعتش رو ارزیابی کنه که اصلا فارغ از اینکه اون هدف درسته یا نه، کار درستیه که من به سمتش برم یا نه، یک داستان دیگری. درباره این صحبت می‌کنیم، درباره نقش انگلیس در تنظیم روابط ایران عراق اون موقع صحبت می‌کنیم و بعد درباره این هم صحبت می‌کنیم که چی شد که وقتی که زمان شاه ایران قوی‌تر شد شروع کرد یه سیاست‌های مستقل‌تری پیش گرفتن و بعد تبعات اون کار چی شد. چون شاه خیلی از وضعیت ناپایدار عراق نگران بود و بذار دیگه توش نرم، اینو بذارم باشه چون واقعا بس خیلی داستان جالب و مهمیه و حیفه که اینجا بخوام شلخته بریم سراغش. تو این ویدیو از عراق صحبت کردیم، ولی نه از عراقی که مهد یکی از قدیمی ترین تمدن‌های بشریه، از عراقی که گفتیم که توی قرن 20 کم کم تبدیل شد به یک کشور مستقلی، یعنی کشوری شد با مرزی و دولتی و ارتشی و درآمدی و اینها. و بعد نشون دادیم که چقدر این داستان در عراق پردردسر بود، چقدر پرخشونت بوده، چقدر پرقربانی بوده که این ملت ساخته بخواد بشه از اول دستوری و تحت خواست کشورهای دیگه، در واقع با برنامه ریزی نقشه هاش به دست دیگران کشیده شده و خیلی پرچالش بوده مسیر اینکه این نقشه رو کاغذ تبدیل بشه به واقعا به یک ملتی. خیلی مسیر سخت و پرچالشی رو عراق طی کرده و داره با هم طی میکنه. چیزی که سخت ترش کرده تنوع قومیتی و دینی و مذهبیه و نبودن نهادهای سیاسی سابقه دار. چون با این همه تنوع سوالی که پیش میاد اینه که چسب این رابطه اینها با هم دیگه چیه؟ مخصوصا که
نگاه هم که میکنی از بیرون هم همین وضعیت مدام داره دعوت میکنه به دخالت دیگران. نتیجه شده درگیری دائمی، چه در سطح جامعه و چه بالاتر در سطح حکومت. از این اوضاع شلوغ پلوغش صحبت کردیم در عراق قرن 20 و رسیدیم به شروع داستان صدام و حالا داستان صدام هم باید یه جای دیگه بگیم. ما درباره بقیه کشورهای منطقه، درباره پاکستان و ترکیه و هند و عربستان و اینا گفتیم، از عراق هم حالا یه کوچولو گفتیم، بازم میگیم از اونها هم خواهیم گفت. دمتون گرم، بازم با ما باشید.